دوستان، درود بیکران به یکی شما، به امید روز پیروزی هر چه زودتر. من شف کوروش هستم و میخواستم ازتون تشکر کنم از اینکه به خونه من یا به خونه خودتون خوش اومدید، به آشپزخونه من که امروز تصمیم گرفتم همونطور که میبینید توی حیاط براتون یکی از خورشت‌های قدیمی ایران و یکی از اون خورشتایی که همه عاشقشن، همه واقعا عاشقشن رو درست کنم. البته وقتی که از دوستان، از مردم که میپرسی آقا بین قرمه سبزی و کرفس کدومش رو بیشتر دوست دارید، خیلی سخته برای خیلیا که تصمیم بگیرن و بگن و میگن که خورشت بادمجون. آقا من این دوتا رو پرسیدم، نه ما اون نمیتونیم بگیم و میمونن ازش. و برای همه، حتی اگر بگم که قرمه سبزی رو بیشتر دوست دارن کرفس دوم میشه و اگه کرفس رو بیشتر دوست دارن قرمه سبزی دوم میشه. به هر حال امروز تصمیم گرفتم که این خورشت رو براتون درست کنم. موادی که برای درست کردن این خورشت بی‌نظیر، خورشت کرفس احتیاج داریم: کرفس خرد کرده که حدوداً به اندازه 2 بند انگشت اونا رو خرد میکنیم، گشنیز، نعنا که شما میتونید حتی از نعنای خشک استفاده کنید، برگ کرفس، پیاز، سیر، نمک، فلفل، زردچوبه، مقدار کمی پاپریکا و یا فلفل حلبی، فلفل تند، رب گوجه، رب انار برای ترش شدن که البته اونم بستگی به خودتون داره، آبقوره، لیمو امانی. تلفنم داره زنگ میزنه. Could you kindly hold the line just for a second please? شروع کنیم برای درست کردنش. مقداری روغن، این دقیقاً 2 پیاز متوسطه که به طریقه نگینی خرد کردم و شما هر چقدر که پیازتون زیادتر باشه خورشتتون غلیظ‌تر میشه. میریزم برای سرخ کردن. همچنین حدود 4 تا حبه سیر، 2 قاشق چایخوری زردچوبه، فلفل پودری تند، فلفل حلبی که حدود 1 قاشق چایخوری و شما میتونید از این و یا از پودر پاپریکا استفاده کنید، نصف قاشق فلفل سیاه، حدود 600 گرم گوشت گاو که شما میتونید از گوشت گوسفند استفاده کنید. 1 مقداری هم استخون با این قاطی میکنم. به طور کل گوشتی که در داخل این هست حدود 600 تا 700 گرمه، به اضافه استخون که حدوداً بالای 1 کیلو میشه و استخون هم استخون دنده گاو و همچنین استخون قلم پای گاو. حالا 1 کتری آب جوش به روی این اضافه میکنیم و آب اضافه میکنیم تا اینکه به روی گوشت رو بپوشونه و حتما سعی کنید که آبی که در حال جوشه بریزین که به اون اندازه دمای گوشتتون رو عوض نکنه، موجب سفت شدن گوشت میشه. درب خورشتتون رو بگیرید و بذارید که بپزه حدود نیم ساعت 40 دقیقه. حالا موقع خرد کردن سبزیمون هست. البته اگه سبزی رو قبلش هم خرد کرده باشید هیچ ایرادی نداره. حدود 300 گرم جعفری و تا اونجا که میتونید سبزیتون رو ساتوری و خیلی ریز خرد کنید. در اون ظرفی که میخوام سبزیمو سرخ کنم میریزمشون و حدود 200 گرم من برگ کرفسی که من استفاده میکنم کرفس چاینیز هستش که خیلی شباهت زیادی به کرفسای خودمون داره، کرفسای طبیعی و ارگانیک خودمون توی ایران. البته نباید زیاد برگ کرفس و نعنا ریخت چون که خورشت رو تلخ میکنه. و این هم حدود 100 گرم برگ نعنای تازه است. شما حتما میدونید که اگر از نعنای خشک استفاده میکنید حدود 1 تا 2 قاشق بس، بیشتر نه. در آخر کار وقتی که سبزیتون قشنگ سرخ شد اونو بهش اضافه میکنید برای چند لحظه آخر. مقداری روغن به سبزیاتون اضافه کنید، آروم آروم سرخش کنید تا اینکه رنگش مقداری تغییر کنه و همچنین آبش تا به اندازه‌ای گرفته بشه. برای اینکه خورشمون خیلی غلیظ و جا افتاده تر بشه، سبزی و حالا من به گوشتا اضافه میکنم. حدود 2 قاشقم رو به گوجه همین الان سرخ کردم سبا و اونو هم برای بهتر و خوش رنگ شدن خورشتمون قاطی میکنم به خورشت کرفسمون. درب خورشت رو میذارم و یه مدتی صبر میکنم تا اینکه کرفس رو اضافه کنم. حالا موقع سرخ کردن کرفسمون هست و اونو هم میریزم توی همین ماهیتابه بزرگ.
همونطور که میبینید کرفسمونم تقریبا خوب سرخ شده و حالا اینو به خورشتمون اضافه میکنیم. در خورشتمون رو میگذاریم و اجازه میدیم حدود 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم دیگه بپزه و بعد برمیگردیم به اون ترشی و نمک اضافه میکنیم. خورشتمون در حال حاضر حدود 1 ساعت و نیم 2 ساعته که روی آتیش داره میپزه و الان موقعشه که بهش نمک، رب انار، آبقوره، لیمو عمانی، واقعا عالی شده، ولی فکر کنم یک مقداری باید آب بهش اضافه کنم. یک مقدار کمی آب، البته این آب داغ بود که اضافه کردم. 3 تا لیمو عمانی که اینا رو یه مقداری از وسط واز میکنم به طوری که از هم جدا نشن. همونطور که میبینید اصلا سوا نشدن. اینا رو قاطی میکنم. تقریبا 1.5 قاشق چایخوری هم نمک، حدود 1.5 تا 2 اونس هم آبقوره و حدود 2 قاشق غذاخوری هم رب انار که این هم رنگش رو قشنگ میکنه هم یه مقداری ترشش میکنه. در خورشتمون رو میذاریم و حدود نیم ساعت دیگه میگذارم بپزه تا همه چی قشنگ جا بیفته. دوستان این هم نتیجه کار امروز من. خورشت کرفس یکی از مورد علاقه ترین خورشتای معروف ایرانی که اکثرا دوست دارن و تمام اون کسایی که قرمه سبزی دوست دارن اینو هم دوست دارن و اگه ازشون بپرسی کدومشو بیشتر سخت براشون تصمیم بگیرن و دیدید که چقدر راحت، چقدر ساده، چقدر آسون بود درست کردنش. حالا اجازه بدین یه لقمه از این بخورم من ببینم چطور شده، ببینم مزهش چجوریه. بوش که حرف نداره، واقعا عطری که داره با این همه سبزی های تازه واقعا عالیه، عالی. پرفکت، واقعا عالی، واقعا عالی. استفاده از سبزی تازه دنیای تفاوت داره با سبزی خشک. من میتونم مزه نعنا، جعفری و همچنین برگ کرفس رو حس کنم. حرف نداره. حالا و اینم گوشتش ببینید چقدر راحت کنده میشه و واقعا پخته. توی دهن آب میشه. میگن که این گوشت عین پشمک میمونه توی دهن آب میشه، این همونه، توی دهن آب میشه. خیلی از دوستان میپرسن که من چرا اکثر از گوشت گاو استفاده میکنم، گوشت گوسفند نه. گوسفندایی که ما توی آمریکا داریم بیشتر از استرالیا، نیوزیلند و یا گوسفندای خودشون هست که اینا هیچ کدوم دنبه نداره و چربیشون رفته توی تموم بافت و روی پوستشون، توی بدنشون و وقتی که اینو درست میکنید یک مزه زخمی میده و هر چقدر که سعی کنید که گوشت رو یه مقدار مزهش رو کمتر کنید باز در انتهای مقداری از اون زخم میمونه و خیلی به سختی میره. مخصوصا کباب، اگه بخواید باش کباب درست کنید که مطمئن باشین خیلی‌ها دوست ندارن و خیلی‌ها نمیخورن و برای همینه که من بیشتر از گوشت گاو استفاده میکنم. به هر صورت امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه و ازتون خواهش میکنم که حتما تامزاپ زیر این ویدیو به من یادتون نره بدین و حتما عضو این کانال من بشین، به خاطر اینکه به کمک یکی یکتون احتیاج دارم و از اینکه تا اینجای ویدیو با من بودید دنیای ازتون متشکرم. امیدوارم که هر چه زودتر بعد از 47 سال آزاد بشیم، بتونیم برگردیم مملکت خودمون، بتونیم بریم اونجا رو بسازیم، بتونیم بریم درستش کنیم. به خدا قسم دلم انقدر شده برای ایرانمون، باور کنید که واقعا دلم انقدر شده برای ایرانمون و دلم میخواد که هر چه زودتر
زودتر بتونیم برگردیم به کشورمون، به ایرانمون و از دست تموم این اجنبی‌ها آزاد بشیم و رها بشیم و خلاص بشیم. قربون یکی که همه شما ایرانی‌ها، همه دوستان، همتون خیلی ممنون ازتون. به هر حال متشکرم. بدرود.